Islam wal Muslimin, Yes. Dr. Mariji. And I am very glad to inform you that we have got a very uh, fine galaxy of scholars from Iran. And he is, for instance, he is PhD in contemporary Muslim social thoughts. And Dr. Mariji is Vice Chancellor of Baqir Uloom University, Qum. And he is going to present his paper on spirituality, the missing link of modern society. Over to Dr. Mariji. کنندگان این کنفرانس و خسته نباشید میگم به همه دستن در باران. ما یک ضرب المثلی داریم میگن اذا جاء الطعام بطل الکلام. وقتی که غذا آمد کلام از بین میره. حالا غذا اومد و خورده شد، بعد دیگه نوبت خوابه. حالا دوستان اجازه دارن که بخوابن، نگران نباشید. چیز هندی داره ترجمه میکنه. من موضوع بحثی که میخوام سروران عزیز رو خدمتشون ارائه بدم، بحث معنویت حلقه مفقوده جامعه مدرن هست. جوامع انسانی به ویژه جهان مدرن همیشه و همواره در جهت رشد و توسعه تکنولوژی بوده و تلاش میکرد تا در پرتو اون آسایش جسمی و آرامش روانی را برای خودش و اعضای جامعهش تأمین بکنه. اما علیرغم توفیق نسبی در تضمین آسایش جسمی، که میگم توفیق نسبی، خود اندیشمندان تکنولوژیست که در غرب هستن دارن میگن که خود تکنولوژی برای ما حتی به لحاظ جسمی هم نتونسته آرامش ایجاد بکنه، آسایش بیاره، برای اینکه امکان رسیدن به هر چیزی رو به ما داده و ما الان خیلی چیزا میخوایم که نداریم اذیت میشیم. حالا من میگم نسبی، به این جهت دارم میگم نسبی، اما همچنان در حسرت آرامش روانی و معنوی خودش هست. شما با یک نگاه سطحی و گذرا به خوبی میتونید مشاهده کنید که علیرغم برخورداری از اسباب تکنولوژیک، انسان مدرن هنوز نتونسته روح پرتلاطم خودش رو آرام بکنه و حقیقت گم شدهش رو در اختیار بگیره. در واقع معنویت، اون معنویت حقیقی، البته حلقه مفقوده جوامع مدرن هست. و این مسئله مهم حقیقتی است که همگان بر وجود اون اذعان دارن و هر کسی هم به نوبه خودش دغدغه حل اونو داره و تلاش میکنه تا با ارائه سازوکاری مناسب گامی مؤثر در جهت اون برداره. یعنی امروز دنیا متوجه شده که یک امری را ندارد، یک چیزی را ندارد، علیرغم همه اسباب و وسایل مدرن که در اختیار داره، هنوز آرام نشد و خیلی هم در مسیر حل این مشکل دارن تلاش میکنن. ادعای این مقاله این است که تنها دین میتواند این حلقه مفقوده را بیاره در اختیارش قرار بده و بشر را آرام بکنه. دین که عرض میکنم دین به معنای کلی، اینجا اصلا من بحث اسلام و هندویزم ندارم، کل دین. یه مثالی هم بزنم. یکی از دانشمندان ایرانی مرحوم علامه محمد تقی جعفری از فیلسوفان
چند سال پیش به رحمت خدا رفت. قبل از دنیا رفتن در ایتالیا با یکی از پروفسورهای ایتالیایی مباحثه می‌کردن که یک پروفسور علمی بسیار توانمند بود اما دین نداشت. علامه ازش پرسید که شما با این همه اطلاعات چرا دین نداری؟ گفت دین چه فایده ای داره؟ من همه چیز دارم. حتی آرامشی که الان بعضی از حالا عرض خواهم کرد که دانشمندان علوم اجتماعی باور کردن که دین باز میتونه آرامش بیاره، اون تا آرامش هایی که اونا دنیویه دارن میگن، این رو هم میگه من دارم. علامه میگه من دیدم برای این پروفسور میخوام استدلال عقلی و نقلی بیارم چون خیلی اطلاعاتش زیاده. انگشت گذاشتم روی واژه ایز در یک جمله. گفتم این ایز به چه معناست؟ گفتن ایز حرف ربطه، باید قبل و بعد اون رو نگاه کنم. علامه گفتم نه، خود ایز به چه معناست؟ اون معنا نداره. ایز معناش رو از قبل و بعد میگیره. علامه هم فرمودن که انسان هم مثل ایز هست. برای معنا پیدا کردن قبل و بعد میخوام. از کجا آمدم؟ آمدنم بهر چه بود؟ به کجا روم آخر؟ نه نمایی وطنم. قبل و بعد انسان را دین به او میگه چی؟ قبل چی بودی؟ بعد چی هست؟ در حقیقت دین داره به انسان معنا میده. قرآن هم داره. قرآن راجع به انسان 3 نوع برخورد داره. یک نوع که خیلی انسان رو در اشرف مخلوقات عالم میداند، وقتی او رو خلق میکنه به خودش تبریک میگه فتبارک الله احسن الخالقین، بارک الله به خودم که چنین انسان رو خلق کردم. باز یه جا هم دیگه دارد که همین انسان واتقوا النار التی وقودها الناس، باز این انسان را هیزم جهنم میداند. یه جا دیگه هم دارد که او را از حیوان هم بدتر میداند. اولئک کالانعام بل هم اضل، از حیوانات هم بدترند. بعد وقتی از قرآن میپرسید که خب اینا کیان که از حیوانم بدترن، میفرماید اولئک هم الغافلون، کسانی که نسبت به قبل و بعد خودشون غافلن. پس به یک معنای کسی که دین ندارد غافل است، معنا ندارد. معنویت به این معنا من خواهم عرض بکنم. دین میتواند به انسان معنویت حقیقی بده. خیلی دارن ادعا میکنن ما معنویت میاریم با انواع و اقسام این عرفانهای نوظهوری که ایجاد شده، میخوان معنا بدن. اما ما از کجا باید متوجه بشیم که این معنادهی واقعی است و حقیقی است؟ و بشر هم که عمر چندان طولانی ندارد که همه اینها را آزمایش کند. میدانم در این وقت محدود که نصفش هم رفته نمیتونم همه حرفامو بگم، اما از این جهت خوشحالم که ترجمه به زبان انگلیسیش در اختیار شما هست. کل مقاله رو میتونید بخونید. تو این مقاله یه معنایی از معنویت در نگاه اسلامی کردن که اسلام چه معنایی، و در این نشستی که 2 روز در محضر اساتید هستم متوجه شدم که خیلی به هم نزدیکی در معنای معنویت. اما من معنای معنویت رو اینجا آوردم و مبانی معنویت و مؤلفه های معنویت و کارکرد معنویت از دیدگاه اسلام رو دارم. 3 تا امر را اینجا مورد توجه قرار دادم. بعد از اینکه منظور از معنویت روشن شد، مبانیش چیه؟ بر چه مبنایی است این معنویت؟ و بعد مؤلفه ها، که مؤلفه ها رو عرض میکنم
بعد به نکته استاد ارجمندمون که سخنران قبل بود عرض خواهم کرد که در نگاه اسلامی هیچ بشری، هیچ انسانی مغلولیت نیست، دست بسته نیست، اجازه تفکر دارد و اصلا حرکت غیر عقلانیش در نگاه اسلامی چندان پذیرفته نیست. ما در روایاتمون داریم که در قیامت از انسان میپرسن که کی آورد، نه چی آورد. روز قیامت کی آورد، چه کسی این رو آورد، نه چه چیزی آورد. نگاه به اون متا نیست، بلکه من اون کسی که این رو آورده کی هست. بنابراین نگاه عقلی اونجا خیلی مفصل عرض خواهم کرد. 3 تا نکته رو عرض کردم، 3 تا محور را. البته این آیه، من این نکته رو عرض بکنم، نمیخواد بگه که من این منش رو عرض کردم و الا در قیامت اینجا این آیه میخواد بگه که این چه که خیراتی که این عالم انجام دادید خیلی دل بهش خوش نکنید. چرا؟ چون خیلی ها همراهشون نمیبرن. من جاء بالحسنه، یعنی کسانی که حسنات همراه خودشون بردن، فله عشر امثال، 10 برابرش بهش میدن. و الا صرف این که کسی کاری انجام داد عاقبت ازش بهره میگیرد چنین چیزی نیست، بلکه باید برده باشد به همراه، یعنی باطل نکرده باشد. برده باشد یعنی باطل نکرده باشد. عرض کردم چون وقت محدوده من فقط اشاره میکنم. معنویت معناش رو که امروز طیف وسیعی از تعریف ها برای معنویت وجود داره، از عالی ترین رابطه انسانی تا جستجوی یک معنای وجودی، تا بعد متعالی انسان، تا نظرات و رفتارهای شخصی که حس تعلق به یک بعد متعالی یا چیزی فراتر از آن رو بیان می‌کند، معنا کردن. نکته اساسی، خواهش میکنم این نکته رو دقت بفرمایید. در نگاه اسلام، در فرهنگ اسلام میگم مجموعه، چه در روایاتش، آیاتش، سیره عملی که از بزرگان دین ما هست، این نکته مهمه. حقیقت این است که میان معنویت و مادیت تناقض و تضادی وجود نداره، بلکه آن دو لازم و ملزوم یکدیگرند. انسان هم بعد مادی دارد و هم بعد معنوی. از این روی معنویت ضد عقل و یا علم نیست، بلکه معنویت هم نوا و هم آهنگ با عقل و علم است. بخش‌های مختلف وجودی انسان از یکدیگر قابل تفکیک نیستند، بلکه حقیقت انسان با توازن میان معنویت، دقت کنید، بلکه حقیقت انسان با توازن میان معنویت و مادیت رقم خورده است. چنانچه در آیه شریفه سوره شمس می‌خوانیم و نفس و ما سواها فالهمها فجورها و تقواها قد افلح من زکاها. این بتونه توازن ایجاد بکنه. حالا من عرض کردم معنا رو اینجا معنا کردم، نمیخوام، فرصت هم نیست. ظاهرا 5 دقیقه مونده، نمیدونم همینجوری یا کمتر. مبانی معرفت از دیدگاه قرآن رو من عرض کردم اینجا. معنویت در قرآن دارای قلمروی وسیع و گسترده است، تا اونجا که شامل همه احوال و اقوال و افعال و انگیزه ها و اندیشه های انسان هم میشه. این معنویت از دیدگاه قرآن بر اصولی، بر مبانی استوار است. مبنای اول اصالت روح است. قرآن انسان را رقیقه ای از حقیقت الحقائق و جلوه اسماء جمال و جلوه اسماء جمال و جلال انسان الهی می‌داند که دارای هویت متعلق است و شناسنامه وجودی انسان و تاریخ و جغرافیای معرفتی انسانی اجتماعی آدمیان در همان اصالت روح معنا و تفسیر میشه. فاذا سویته
و نفخت فیه من روحی. پس اولین مبنای ما اصالت روح، دوم اصالت فطرت است. توضیحش اومده، من دیگه میگذرم ازش. فطرت اصلی بر معنویت گرایی است و انسان معنویت گریز گرفتار از خود بیگانگی است و حرکت از برون و گریز از مرکز شده است. و به همین دلیل قرآن کریم کسانی را که دچار نسیان خدا شدن، خدا را فراموش کردن، گرفتار نسیان خود میشن. کسی که خدا را فراموش کند، نسوا الله فانساهم انفسهم، خدا را فراموش کرد، خودش فراموش میکنه. یعنی در حقیقت خدا فراموشی خود منشأ خود فراموشی است. روایتی از امیرالمؤمنین علی علیه السلام داریم که میفرماید تعجب میکنم از این انسانی که میگرده دنبال گمشده های مادیش، یه ساعتی از او گم شده، یک خودکاری از او گم شده، تعجب میکنم که دنبال خود و نفس گم شدهش نیست، که همون بحث معنویت، معناداریش هست. اصل مبنای سوم اصالت عالم غیبه. اگه عالم غیب رو قبول نداشته باشیم معنویت چه؟ این توضیح اومده، جهان به دو بخش غیب و شهادت تقسیم شده و اصالت شریعت مطلب بعدی است. که اینجا نکته رو عرض بکنم که جناب استاد سخنران قبل فرمودن که ما گذشته ها رو هر چه هست از گذشته باید داشته باشیم، نه عقل رو اجازه جولان بدیم که حرکت کند. دو بخش دارد دین، یک بخش ارزش ها و باورها که بنیادین است و ما درک و فهم اون رو اگر نقل نیاد نمیتونیم. ما باید بله داخل باغ نقل با عقل میریم، با چراغ عقل میریم، اما این نقل هست که از طریق او میتونیم به باورها، و الا عقل توان رسیدن اونها رو ندارد با همه مباحثی که دارد. اما در بحث فروع عقل جولان میده. حالا ما در بحث اسلام که عقل خودش یکی از منابع هست که منبع به اصطلاح استنباط احکام هست. اینجور نیست که عقل رو براش جایگاهی قائل نباشن، اجازه ندن جولان بده. من عذر میخوام وقتم تموم شد. مؤلفه های معرفت گرایی هم این مبانی بود که این مبانی 3 مؤلفه هم دارد. قرآن از دیدگاه قرآن، اولین مؤلفه معنویت گرایی عقل گرایی و خیرت ورزی است. دوم اعتدال و توازنه، یعنی ما نیام همش به سمت معنویت رشد کنیم، یک طرف دیگر از دست بدیم، یا اون طرف بریم طرف دیگر را از دست بدیم. هر دو این هاست. پیغمبر ما در امور اجتماعی با مردم میشست، با مردم میگفت. وقتی در جمع مردم میشست همراه با اونها میشد، با همون کلامی که اونها داشتن ادامه میداد همون بحثا رو. نمیاد بگد که من اومدم دیگه حرف از دنیا نزنید. حتی اگر حرف از دنیا هم بود از دنیا میگفتن، منتها دنیای درستش میگفتن. و مبنای بعدی، مؤلفه بعدی عبودیت گرایی است. عبد بودن، معنویت بدون عبودیت معنویت حقیقی نیست. عبودیت چیه؟ یه مثال میزنم. در سالهای گذشته، شاید چند قرن گذشته، که متاسفانه جامعه بشری مبتلا به برده فروشی بود، به معنای هم عبد فروشی بود، عبد میفروختن و عده‌ای هم میخریدن، اینها رو عبد و مولا درست میکردن. یه آقایی از موالی رفته بود مولا، که رفته بود عبدی بخره. گفتن این عبد رو که میخوان برام بخرید بیاد باش مصاحبه کنه. اولین نفر رو که آوردن گفت آقا شما عبد رو چه میکنی؟ عبد گفت من 8 ساعت کار میکنم، 8 ساعت استراحت میکنم، 3 وعده غذا میخورم، 8 ساعت دیگه هم حالا در اختیار خودم، حالا چه بخوابم چه نخوابم در اختیار خودم، 3 مرتبه هم 3 وعده غذا میخورم. مولا گفت نمیخوام. عبد بعدی رو آوردن، گفتن که من 8 ساعت استراحت میکنم، 16 ساعت کار میکنم، 2 وعده غذا میخورم. گفتن اینم نمیخوام. عبد بعدی رو آوردن، گفتن که من
16 ساعت کار میکنم، 8 ساعت استراحت میکنم، یک وعده غذا میخورم. گفتن این رو هم نمیخوام. عبد بعدی گفتن چه میکنی؟ گفت هر چی شما بگی. گفتی بخواب میخوابم، گفتی کار کن کار میکنم، گفتی غذا بخور میخورم، گفتی نخور نمیخورم. گفت من این رو میخوام. عبد یعنی این. یکی از مؤلفه های معنویت عبودیت، خدایی که او را آفرید او را عشق به او بورزه، از طریق او بتونن. این یکی از مؤلفه های معنویت هست. کارکردهای معنویت من 18 کارکرد اینجا آوردم دیگه، فرصت نمیشه. فقط اشاره میکنم به 12 مورد. معنویت از نگاه اسلامی، معنویت حقیقی سلامت جسم و جان میاره، ترس را از میان بر میدارد، اشیاء سودمند و زیان آور را میشناسد، پاسخ به احساس تنهایی انسان میدهد، پشتیبانی از اخلاق میکند. اخلاقی که امروز جامعه مدرن فقر و فقیره. اخلاق امروزی جامعه مدرن فقر داره. به راحتی در زمین فوتبال برای اینکه حریف را شکست بدهد خودش رو به تمارض میزند در منطقه جریمه تا پنالتی بگیرد. اخلاقی در کار، اخلاق ورزشی رو هم از دست داده است. اما در نگاه دین پوریای ولید چه میکند که داستانش شنیدید؟ جهان پهلوان تختی میبیند که رقیبش یک دست یا یک پایش مصدوم است، هیچ دست به اون پا و دست مصدوم نمیزند. اخلاق رو، یاری رساندن به انسان، رضایت از زندگی، نودوستی و همدردی. چه معنویتی که به جنگ و جدل هم بپردازن. اینم عرض بکنم به استاد گرانقدرمون که فرمودن جنگ‌های میان متدینین یا مذهبی ها، جنگ مذهبی، مذهبی ها جنگ ندارن. ما یکی از بزرگان و مراجعمون حضرت آیت الله بروجردی بود. گفتن یک نفر از طلابی که آمد درس دین بخواند یک خطایی کرده است، مثلا دزدی کرده است. بعد مرحوم آیت الله بروجردی فرمودن نه، ایشون دزدی بوده است که طلبه شده است، که لباس ما رو هم دزدی کرده. طلبه دزد نمیشه. فرمودن که مذهبی ها جنگ ندارن. من یک تعلیقی برای فرمایش دارم. نه، مذهبی ها جنگ ندارن نه به اون معناست که آدم های متعبد صالح. به این معنی مذهبی ها اصلا جنگ بین مذهبی هاست. این مذهب با یه قرائت مختلفی، اون مذهب با قرائت مختلفی، بعد تعصبات ایجاد میشه و اینا را عنوان مذهبی بر اونها هم صادق است. این از خاستگاه مذهبون. برای این فرمایش شما و فرمایش ایشون که سخنان قبل از شما بود منافاتی با هم دیگه نداره. شما به مقام ثبوت نظر دارید، ایشون به مقام اثبات. بسیار خوب. من فکر میکنم که مذهبیان جنگ ندارن شده است. چرا با آینه ما روگرانیم. Maulana says, Maulana Jalaluddin Rumi says, two spiritual beings are like mirror for each other. We don't refrain from mirrors. So if two spiritual beings are there, they cannot be at war at all in any time. So مذهبیان باید معنویان spiritual beings. شاید شما به همون به معنی معنویان مذهبیان رو گفته شما. امام خمینی رحمت الله علیه یه جمله دارد که اگر 124,000 پیغمبر بیان یک جا هیچ با هم اختلاف و درگیری ندارن. این من اگه گفتم به این معنا، یعنی دین و حالا شما عنوانش بگو معنویت، دین واقعی بفرمایید، بله، دانستن و عمل کردن دو تا نکته است. سومی که من چیزی بدونم، مثل بسیاری از پزشکانی که میدانن که سیگار کشیدن ضرر داره ولی خودشون میکشن. یعنی این نمیشه گفت پزشکی چیز غلطی اشکال داره از اول. نه، بین دانستن و عمل کردن تفاوت هست. عرض کردم اون که میفرماد آیه استاد مبلغی هم فرمودن، من مذهبیایی که میگم مذهب به معنای واقعی و دین به معنای واقعی رو کسی متدین بهش بشد که معنوی هم میشود با هم دعوا نمی کند، مگر اینکه ادعای دین داریم. بسیار بسیار سپاسگزارم.